آپاندیس چی هستش؟ دلم درد میکنه. از کجا بفهمم آپاندیسه؟ خیلی دردناکه. نفسم بند اومده. به خودم میپیچم. سلام، سیمین هستم. امروز در مورد آپاندیسیت یا آپاندیس که عضوی در بدن هستش میخوام باهاتون صحبت کنم. آپاندیسیت یه لوله کوچیک انگشتی شکل هستش که در سمت راست و پایین شکم وجود داره. این آپاندیسیت وقتی رخ میده یا همون التهاب آپاندیس، اصلا این اطلاع عمومی، یه ته آخر هر عضوی از بدن بیاد یعنی التهاب. آپاندیسیت یعنی التهاب آپاندیس هستش. هر موقع که این عضو دچار التهاب و تورم بشه این درد به وجود میاد که اگر درمان نشه، این التهاب درمان نشه باعث پاره شدن آپاندیس و در نتیجه عفونت در داخل حفره شکم پخش میشه و خطرات عدیده‌ای رو خواهد داشت. علت ایجاد این مشکل، این بیماری یعنی آپاندیسیت، این هستش که انسداد در دهانه آپاندیس هستش به دلایلی مثل تجمع مدفوع سخت شده و یا مخاط غلیظ در واقع مجرای این دهانه آپاندیسیت. تورم بافت‌های لنفاوی در دیواره آپاندیس هستش و رشد باکتری ها در داخل خود عضو آپاندیس هستش که منجر به تشکیل چرک و التهاب در این قسمت بدن میشه. علائمش این هستش که درد شکم وجود داره که این درد شکم از اطراف ناف شروع میشه، به سمت راست میاد و پایین شکم حرکت میکنه که با گذشت زمان این درد افزایش پیدا میکنه. حتی با لمس کردن این قسمت درد خیلی ناگهانی هستش. مشکلاتی هم که از نظر گوارشی به وجود میاد، بی اشتهایی هستش، تهوع، استفراغ و حتی میتونیم بگیم یبوست یا بالعکسش اسهال هم به وجود میاد. از دیگه علائمش میتونیم بگیم که ناتوانی در دفع گاز هستش، چون انسدادتون به خاطر التهاب یه انسداد جزئی ایجاد شده و درد همونطور که گفتم درد هنگام عطسه و سرفه هم شما میتونید ببینید. برای چجوری پزشکان متوجه میشن که آپاندیس در این منطقه وجود داره؟ در واقع شما مبتلا به آپاندیسیت یا التهاب آپاندیس هستید. میان معاینه شکمی میکنن که خیلی دردناک هستش و یک آزمایش خون میفرستن که درجه عفونت مشخص میشه. حتی از روی نمونه ادرار هم مشخص هستش. و کاری دیگه که میکنن انجام سونوگرافی و سی تی اسکن هستش که این مراحل تشخیص در واقع آپاندیسیت هستش. درمان اصلیش جراحی هستش، یعنی آپاندکتومی. باز داخل پرانتز برای آگاهی شما میگه اکتومی یعنی برداشتن عضوی از بدن هستش. پس میان جراحی میکنن و آپاندکتومی رو انجام میدن که حالا خوشبختانه این روزها به وسیله لاپاراسکوپی این جراحی خیلی آسان شده، مگر اینکه چون لاپاراسکوپی دستگاهی هست، حالا توی ویدیوهایی که گذاشتم شما تو کانالم میتونید لاپاراسکوپی رو ببینین که هم به چه صورت انجام میشه و هم اینکه مراقبت هاش چیه. میان 4 سوراخ انجام میدن و با دستگاه میرن داخلش حفره شکم و آپاندیس رو بر میدارن. ولی در صورتی که نتونن حالا به هر علتی داخل شکم و یا اون عضو آپاندیس مشکلی باشه، مجبور میشن شکم رو باز بکنن و در واقع یه
ما میگیم انسزیون، یه برش کوچیک میدن، 4 تا 5 سانت میدن و آپاندیس رو از محفظه شکم خارج میکنن. اگر تا اینجا دوست داشتین و علاقه داشتین، لایک و سابسکرایب یادتون نره و کامنت هم حتما بذاره. بعد از عمل میان، چون عفونت داخلش بوده، داخل شکم بوده، آنتیبیوتیک شروع میکنن تا این عفونت کاملا از بین بره. حالا این آنتیبیوتیک میتونه از قبل از عمل شروع بشه یا بعد از عمل. امیدوارم که همیشه سلامت باشین و دچار هیچ گونه بیماری و یا جراحی نداشته باشین.